واتساپ گایز، جروویکس اینجاست. خوش اومدید به پارت اول بازی alanwake 2 با زیرنویس فارسی و بالاخره من برگشتم. ولی نمیدونم این اولین ویدیویی که شنبه دارید میبینید یا نه، ولی خلاصه من برگشتم و برای ادامه اینتر رو فشار دهید و بدون معطلی بزن بریم سراغ بازی. داستان معمولی سخت، استوری نورمال هارد. معمولی ما میریم. یادم نمیاد alanwake یک چجوری تموم شد، ولی تا اونجا که یادمه زنش رو نجات داد، خودش یه جا گیر کرد. این همین قد یادم میاد. اگه براتون سواله که alanwake یک آیا در این کانال JEROVIX وجود داره، باید بگم که نه، وجود نداره. اگه میخواین alanwake یک رو ببینید بدون زیرنویس فارسی، چون هیچ کس نزده زیرنویس فارسی شو، بعد از تموم شدن این alanwake 2 میتونید تو کامنت ها بگید، یا کلا تو کامنت ها بگید، همین الان بگید، هی من دارم میذارم، هی بگید، اینقدر بگید تا کنم پارشه و من میرم alanwake 1. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. کوشکا. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. همون نشد alanwake یک، یعنی This story will eat us alive. یادم نمیاد This متاسفم. story is a monster. And monsters wear many faces. مرد کونلخت، مرد کچل کونلخت. این مرد کچل کونلخت منم. کونم لخت نیست. منم، آره منم. زیرنویسش رو باید کوچیک میکنم، خوشگل میکنم، ولی حالا بسا بریم میزنه. بسی صدام عوض شده. اگه صدام عوض شده به خاطر کارت صدای جدیدیه که وارد کردم، و اگه عوض نشده اصلا محل ندید. الان چی گفتی داشتم گوه میخوردم، ببخشید. چقدر سنسیتیویتی موسش بالاست. ولی این کچله کیه این؟ یا خدا، صدای هدست هم پایینه، نمیدونم چرا ولی خوبه. برای شما پایین نیست. ایشه بابا چرا این alanwake چرا وحشی؟ تو چی میگی؟ من کچل کونلختم، اصلا به تو ربط ندارم. من نفس میکشی. بنبست؟ نه بنبست نیست. یه چیزی، یه تیکی خورد یا میخوای یه کارایی بکنی. بابا نکن دیگه. این چی و جلوم بود؟ وای چقدر خوبه. و راهه مثل اینکه راهه. آره نگو از این ور اومدم. نه نیومدم.
میکروفون یکم بیارم جلوی خودم. نور نور نمیذاره برم. برم نوره. میرم اون نور. میرم این نور. اینا کیان؟ وای چاقو دارن اینا. بمشید دور شید مزاحم نشید. مزاحم شدی؟ چی تیر زد به من؟ بلم نزاید من نزاید چیکار کنم؟ با هم میمردم. فرقه درخت دیگه چی؟ یا همین درخت فرقه نداشت. قلب شده. لو رفتی مرد کون لخت کچل رفت. نمیدونم این قطع شدن صدا و زیرنویس یه ثانیه میره به خاطر اینکه سیستمم داره میترکه یا اینکه بازی خودش اینجوری روان شما میخواد بازی کنه. من میگم گزینه 2. آلن ویک 2. بازی ذخیره شد. سلام بچه جون. حالا چطوره؟ من خوبم مامان. با چطوری؟ چرا صدا برای من دیر پخش میشه؟ چه خبره؟ زیرنویس زود میاد. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. یه سینماتیک کامل گذاشتین اینجا. من برم چک کنم تنظیماتو. رسیدیم دریاچه کالدرون. من براتون میگم دیگه وقتشه به کارمون برسیم. صدا این زنه بود نه؟ Fuck. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. الان درست شد زینویس. There's the car. So where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. بازگشت 1. خونسی ایشو شینسته. به صحنه جرم بروید. معاون کلانتر را پیدا کنید. الان زینویس درست شد. نقشه رو گرفتیم داداش. چی میگی؟
نقشه مکان‌های مهم رو I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Hey, Ah. over here. سلام داداش. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? چی؟ من با حرف بزنم. سلام. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, ما you اف بی آی know, مثلا that, حواسم نبود. حواسم به این فریم ریت اف پی اس بود. My partner Thornton, down at the crime scene. چیکار کنم؟ He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? آره شنیدیم صدا باقالی. میشه بری کنار ما بریم؟ یه خلاصه گزارش خیلی به کارم میاد. شاهدی هم وجود داشت؟ Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. یه What can you خلاصه tell us بهم about the بده. crime scene? اف بی آی هم من. تو هیچ گویی نیستی. I was getting to that, Thornton. بگو. Well, we reckon there are some organs that are currently حس اف بی آی میگه قلبش گم outside the شده نه؟ victim's person when they should be, well, you know, inside. میرم یه جسد رو نگاه I wanna کنم. see the بگو body. کجاست؟ How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. میدونی خیلی زایه این دیگه شما به عنوان صحنه جرم. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. تخته پرونده. او رفتیم کاتسین تمام شد. My version of the mind ای palace درسته. technique. To sift through clues and work the case. قلعه Mind ذهنشه. place again for each case. شرلوک Using each هولمز field قلعه office ذهن as a model in my یادتونه؟ head. نه دیگه هیچ کس The ندیده facts که are on من board. این اسکولا نشستم دیدم شاید. او اینم داره. اینجا چقدر خوب شد سنسیویتی اینا. خب Everything we know اینم about چی the داره؟ previous murders. پریویس روش قتل Worth بذار ببینم. taking another look. یه پرونده داریم قتل‌های قبلی. قتل‌های قلبی چند قتل در اطراف شهر برایت فالز اتفاق افتاده. با یافتن رابطه اونا میتونم قاتل رو پیدا کنم. روش قتل تفاوت جزئی در قتل‌ها مشاهده شد. قابل مشاهده است. نفخ در بدن وجود داره ولی علت مرگ ضربه قفس سینه نیست. قرار گرفتن در معرض آب پس از مرگ. آیا کبودی روی مچ دست و پا. زخم عمیق روی سینه قلب مفقود شده است. همه اجساد متورم شدن. اوکی اینا مقتولا چی؟ مقتولا همه قربانیان در سال مفقود شدن. هیچ نقطه اشتراک دیگه وجود نداره. تدین دندانپزشک ضربات چاقو تورم کبودی روی مچ دست‌ها. وندی دیوس معلم بدن متورم شده زخم بزرگ روی سینه. پرسی ولف صاحب مغازه کبودی قلب از سینه در اومده. خالکوبی‌های عجیب غریب اینا چیه؟ سابقه قتل خالکوبی بعد از مرگ روی بدن. مقتول‌ها هیچ وقت هیچ ویژگی مشترک و ملموسی ندارن. ملموس آسیب شدید به سینه نشون میده که روش قصابی استفاده کردن. دیوسا اوکی نقشه هم داریم مثل اینکه. اوکی دیگه چی داری تو این قلعه ذهنت؟ شراب هم داری داداش؟ قلعه ذهن خوبی داری. تلویزیون هم گذاشته نه قشنگ. اینا چیه؟
I see you're already hard at work, Anderson. Close to We're just cracking getting it. started. Let's head down the hill to the crime scene. اوکی. یه بی میبینم اینجا. Okay, ای بذار براتون nature برف. gives me a headache. There's too much sky. خوبه که مشنگ ناکن چقدر خوبه درخت کیفیت رو ناکن. ما میریم تنظیمات افت FPS شدید داریم دیگه. هرچی هست خوب یا بد همین خوبه. میریم جلو. بریم داداش. چی میگی؟ جسد کجاست؟ اونجا یه سری پله Hey, میبینیم. Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a Eh? better detective than I am. اه؟ You've cracked cases that had the rest of us این آدم baffled. بدی نیست مثل این I don't آدم want to slow you ترسه. down. Are you thinking of retiring? دمت گرم. You know what Well, happens to doing cops who well, say Paris. this is their last case. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. مطمئنی پیر نیستی؟ یافت خیلی پیرا. پیر نیست بنده خدا. این چیه؟ میرور پارچ. قله آینه. او پیک. کوه قدرتمند در دور است. چیزی جز قله آینه نیست. نمادین مشرف به دریاچه کالدرون از زاویه مناسب به زیبایی آن بر سطح آرام دریاچه منعکس خواهد شد. وای اومدم اینجا ببخشید. اینه کوه آینه. الان FPS درسته ولی اینجوری میکنم چشام پاره میشه. نمیدونم به خاطر رفرش ریته که. آقا برو کنار. کیسی برو کنار. کجاست؟ چپ یا راست کیسی؟ کیسی بلده. چشام باید عادت کنه Not a احساس. bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. خوبه گرافیکش ها. حسش خیلی خوب. I like the rain. تیک زیاد میزنی The only داشت. thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? یه بریم وارد داستان شد. یه بس. Next coffee's on me. At the murder site. I did not want to swap. Hey! هی Deputy Thornton, I take it. That's me, at your جنازه service. کجاست؟ Ready to get this باقالی. case solved. Now the body's behind the store. یه چی قایم Come گری. on, I'll show you. بریم نشون بده. So, هم. FBI, huh? هم. That's so cool. آره عمرن تو رو راه بدم اینجا. Serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? تو رو عمرن Let's داداش. just see this body, shall we? مسخره بازیه مگه. بذار ما بریم سر این دوستمون که اصلا نمیدونیم چی جوری مرده. They found him on the table. Now he didn't touch nothing, you know. بنده خدا کچل procedures and کون لخت. stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? آره دیگه خیلی شبیه واقعا. چجوری؟ Step 1. Examine the corpse. اگه به من اجازه بدی میکنم این کارو. چرا قوه داره بردم؟ دیدی چرا قوه دارم؟ کیسی برگم شو. این من چجوری نگاه کنم اینا؟ یکی بهم توضیح بده. از این ور بنام. Body is positioned on the table. Ritualistic. اولین تصویر کلید رو باز کردی. میتونی اون رو تخته بذاری. حتما بود اینجا کجاست؟ داداش آها زوم بود. تخته کجا بذارم؟ اینجا هیچی نیست به خدا. آها Another body turns up just as we arrive in town. خیلی اسکول شدم. Coincidence? کوانسیدنس شاید. آها این پرونده جدید ساختیم خیلی. آقا یه توضیح داری میدی؟ بذار من شبیه ساز کنترل میگه بزن. باشه دیگه بیا. بررسی صحنه جرم. اگه اجازه بدی ما تمام عکس‌ها رو بگیریم. من به خدا برمیگردم اینجا. به خدا برمیگردیم اینجا. کارگاه بازی تو انجام میدیم. باشه بذار برم حالا. اینجا افت FPS نداره. چقدر خوبه. یهو میری تو اون جنگل انگار داره چیکار داره میکنه.
بریم یا اینجا رو بزن باز کن، ما بذار عکسامونو بگیریم. Inside stab wound. Chest cut open. تورمش هم بذار عکس بگیرم، گوه نخوریده. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. این چیه؟ The killer left the heart right next to the body. آره قلبو در میاره، بخوریش حداقل بخورینش. خب بیا پرونده عکس گرفتم. راحت شدی؟ تو رو میذارم اینجا. اینم میذارم اینجا. چی عکس باز داشتم یادم رفت. No. نه چی من چه عدداشم فارسی نمیتوانید سرنخهای جدید را روی سوال بدون جواب قرار دهید. اوکی. Heart removed from chest. قلب از سینه برداشته شده، دست ها با بند بسته Definitely شده. matches the previous murders. بعد حتما این کار میکردی، یعنی من بهت میگفتم همین دیگه. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. خیلی بازی واقعا جدیه، مثل اینکه اهداف بعد به دست آوردن بیشتر بذار من بیام بیرون، تمام عکس‌ها رو میگیریم بعد میایم اینجا کارگاه بازی. خانم این بدو کریسمس هم گرفته برای خودش. خب اینجا هم یه چیزی Who killed him? عکس‌ها رو بگیر. Multiple people who are here. چه Multiple killers? چه خبره؟ چند بار حرف میزنی؟ میشه این 3 چیه؟ این 3 رو میشه عکس بگیری هر چی بوده. اونورم از پارتی گرفتم برای خودش اینجا. Someone was drinking beer. آره. They spent time here, waiting. یه مدرک دیگه هم هست مثل اینکه آها. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. اوه نه اشتباه زدم. برو بیرون. Was it for a camera? Was he killed here or brought here after? خب تمام مدارک رو برداشتیم. این سرم یه نگاه بکنیم اگه میاری ما عکس بگیریم. نمیاره. اینجا چیه؟ Large amount of blood on the table. اوه The victim died here. نه بابا من فکرم یه جا دیگه مرده. خب بریم الان اینجا رو درست کنیم برای بعد اینه. اوه چندین جفت رد پا. قاتل یا قاتل ها دیگه دارم دستم باید آدم بیاد دستش. پاشیدن مقدار زیادی خون روی میز. مقتوله دیگه نیست؟ ای لعنتیام. چندین مهاجم در صحنه حضور داشتن. صحنه کثیفه. جنایت از روی عشق از قبل برنامه‌ریزی شده است آیا؟ خب دیگه فکر نکنم اطلاعاتی داشته باشیم. برمیگردیم چه. خب بیا بریم جای دیگر رو ببینیم داشت ها، چون این ور مثلا I'm gonna go check something out. Be آره right back. از این ور داشتم فرار میکردم یا نه؟ فنس داره اینجا. باید دقیق نگاه کنیم همه چی همینجوری نیست. این بنبست رو تا نگاه کنیم. ها سلام. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. فوت میکنی؟ خجالت نمیشه؟ FBI یا میریزم خونه تا قطع Nice کردی؟ talking to you too. قطع که رو من قطع میکنی؟ آدرس تو دارم دیگه. وایسا دارم برم این بر رو ببینم. دیوز قطعه یا چیه؟ دیوزا بخون ببینم. گیت شدی؟ مراحل رو دنبال کن. دستاتو بشور. مرغ از یخچال بیرون بیار. چرت بزن. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing.
اینا چیه؟ قفل از کجا خریدی؟ خب یه دونه دیگه هم اینجاست. چرا قوه؟ آره چرا قوه دارم. خب یه دونه از این مثلثا، یه دونه مثلث به پایین. این چیه؟ Hey بس there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. چرا ما ندیدیم؟ خب دو تا مثلث پایین، دو تا مثلث تو هم، دو تا مثلث بالا پایین هم، دو تا مثلث دوباره تو هم، دو تا مثلث تو هم، دو تا مثلث کنار. این ترتیب واو چقدر زیاده. بذار ببینم شاید اینجا توضیح داده. اجازه دهید یک هشدار برای شما متجاوزان باشد. اونا میگن اونا میگن که دریاچه یک دهانه است، چیزی که توسط یک آتشفشان در حال فوران به جا میمونه. اما اگه درست نباشه چی؟ اگه چیزی دیگه ای باشه چی؟ یه چیز غیر طبیعی. وای گم کردم. یه چیز غیر طبیعی تر و بسیار بیشتر ساخت انسان یا عمدی باشه. من میگم دریاچه شکل نگرفته بلکه طراحی شده و یه هدفی داره. دریاچه مخفیگاهه. در زیر سطح آرومش یه ماشین مخفی نهفته شده که با فشار دادن یه دکمه آماده فعال شدنه و مردمی که دکمه رو دارن کنار دریاچه در حال آماده شدن هستن. خطر آب نکته اول. میدونم که اینطوریه. چی اینطوریه؟ دهان واقعی از یک آتشفشان. خط آب دوم نکته دوم لاوا ساخته شده. ساختار مهندسی شده. ماشینای عجیب دیگه. بنده خدا آخرش دیگه قاطی کرد دیگه. معنی نمیده. آقا این خیلی شکل گذاشتی اینجا. من چه به ترتیب نداره مگه؟ خیلی زیاده. بذار من قفل نگاه دیگه بکنم. قفل دمت گرم دیگه. من هیچ نمیبینم که اینجوری که. آها ببین چیزی که ما اول میبینیم اینا رو دیدم من، اینو دیدم من، اینم دیدم. الان باز میشی تو مثلا سمت پایین بالا پایین. دست باز شدن داری؟ نداره. خب این من نمیدونم چی جوریه. 100 تا شکل کشیدی اونجا. خب داداش شاید اونقدر مهم نباشه. نیاز نیست باز کنیم. ما همینجوری بریم تو جنگل. چرا قوه دستمه؟ مثلا او چرا مردم چادرشون رو ول کنن؟ کسی این تو خوابیده؟ چه چیزیه؟ اینجا دو تا چیزه. وای یارو داستان نشه. اینو فقط من اصلا احتیاط می‌رسم که اگه دوباره تکرار شه برامون کنه یه حساب در چه کالر رو ترکیب درست فکر می‌کنم برایت فالز میام. بشقاب پرنده ها. یک راهنمای عالی برای شناسایی اشیاء پرنده. حال کرد اینا. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. نظرت راجع به بافتنی چیه قهرمان؟ jokes about coincidentally خود having the درست same کرده name as a بودمش. fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. میشه هرچی بزنه اومد و نگی. حالا بذار ما کارمونو بکنیم. قطعه پیشنویس. صفحه پیشنویس برای میایم اینجا ساب میکنیم لود بشه چون کامپیوترمون زغالیه. ساب نمیکنیم دیگه همینجوری پیش بریم دیگه. گلوله بیشتر. اوه با اینا میشه گلوله سا. کرافتینگ داره بازی. دمش گرم. ایوه برو بیرون. با کاغذ تو گلوله میسازی؟ یه تیکی خوردی یا داداش؟ زیادی تیک میخوری. نگو دارم برمیگردم اینجا. چیزایی هست اینجا. بومبست هیچی نیست. نشونه پشونه. آی علی. خب چرا قوه دستمه ولی انگار دستم نیست. هیچی نذاشتن. نقشه به درد نمیخوره. احساس میکنم گم شدم.
سلام. روشن شده. ها اینجا چه متنی برای ما نوشتی که 5 ساعت طول میکشه؟ یه مورد شکارچی‌های غیرقانونی صدای تیراندازی اما یک از ما نبود. مراقب این افراد ممکنه در ساز باشن. صدایی میاد. They left a lot of garbage. نه Not the بابا. fastidious type. جون من آتشغال گذاشتن. این گیتار آتشغاله. میدونی چنده این؟ کی داره اینجا؟ یکی اینجا دید میزده. همین بود نامه نوشته بود. آره دیگه. چیه این باز میشه؟ آره. در رو قفل میکنی رو من. ما میریم بیرون. اینجا خطرناک به نظر میاد. این چراغ قوت دید نداره به خدا. این با چی رو میبینی تو؟ دارم از کو میرم بالا. نمیدونم دارم چیکار میکنم. ما جنازه جا دیگه است. به خدا ما همه هرچی بود عکس گرفتم من. نکنه باید زنگ یارو یه بار دیگه میزدم. نگو که باید زنگ یارو. نمیدونم چیشو برگردم. بومبست. A lunchbox again. Who's leaving these out here? یادت باشه که فقط یه امروز بده. امروز چی بده؟ کل زندگی بد نیست. یه امروز بده. اما اگه روز خوبی داری کل این رو نادیده بگیر. باشه. ما برگردیم به همون تلفنه. بذار شاید میگم تلفنه. اون خونه. Good to see you still in one piece, Anderson. Any idea who the victim is? بذار ساکت باش کیسی. بذار. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Gil. Oh, yeah. صدات ریده هم You خبر داری. probably knew him. Brothers in arms. وی Oh, and یهو sister. برگشتی چرا؟ اینه؟ این کچل؟ یارو FBI بود این کچله. خوشم اصلا انگار دارم بازی در به داغون همه چی مقتول So you میشناسی knew our داداش؟ victim. Didn't recognize him in his current state, but yeah, I صداش درست شد. ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. اوکی پس این تو ما میریم به اینجا. مقتول میشناسه. این مقتول خودشه. Robert Nightingale, ex-FBI. الان Came to میشه Bright Falls 13 شناسه. years ago. حتی 15 سال پیش. طبق نشه قبلی یا فلبداهه. به نظر من نقشه قلبی دیگه. اینجوری که نمیشه. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? آره یارو 15 سال He's been پیش. missing for 13 years. Why here? Why now? نه من با بفهمم. وای. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. چیه؟ This mug always cheers me up. دمت گرم. بریم پرونده اونو بسازیم. الان بازی داره تازه شروع میشه. من هنوز سینم درست دستم نیومده درست. ساگا با استفاده قدرت خود میتواند از طریق پرونده سازی برای افراد مظنون سر نخ به دست بیاورد. گم شده قتل نمایشی. گم شده. Nightingale has been MIA for 13 years.
How did he end up here? یه مأموریت 100%. From the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. با روحش داریم حرف میزنیم. Robert چی جوری Nightingale شد؟ came from the lake before his murder. ما فهمیدیم از دریاچه اومده. اینم Nightingale بپرس. was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. نه حرف یارو قابل فهم بود، نه حرف تو. مختول از کجا اومد؟ از دریاچه اومد. همین. حل دمت گرم. پرونده ها. قتل قلبی. این چیه؟ جعبه نهار. جعبه نهار. اینم Finding a بزن. Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. برخیشون جانشون توسط آقا در بخش پرونده های فرعی قرار میگیرن. محدوده برایت فالز. کجا خوب پیدا کردم یادم نمیاد. یا آها اینه. این پایین هم هست. برای اینجا نیست. Think. برای اینجاست. خب بگو دیگه. خب بذار خودت اصلا. خب اوکی. مثل اینکه جای دیگه هم پس لانچ باکس هست. داداش بیا The بریم. lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. بیا Lead the لیکو way. من بلد Sounds نیستم. good. This way, right? Well, okay. Well, I'll just wait here. کسی ازت نپرسی. هر گوی میخوری بخور. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. راست خیلی منم. You need to get out more. والا هر چقدر تو بری بیرون همچین چیزی نمیبینی. از توش باید بریم یا خدا. اینجا دست و پا کی پاش زیادی سیاه برسی. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. چی هست این کاغذ؟ میشه بخونی برامون؟ تیکم نزنی؟ A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a alanwake در message. داستان می‌نویسه. بعد بخش شدیم. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Playing a sick
game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. ها بذار ما دوباره بریم یه پرونده سازی خوشگل انجام بدیم. تازه داره بازی شروع میشه، می‌بینی داره چرخدندش تکون میخوره. ببین نایتینگل این برگشتیه. Page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. اوکی. I must find out what. خوشم میاد اینا هیچ کدوم چک نکردن جنازه رو، واسه خودشون همینجوری اومده مقتول. یکی از خودشان بود. همون چیزا از خوندش دیگه. من دوباره رخونیم دیگه. قطع پای مفشوده. مقتول از اینجا آمده. اینم از این. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. بخونم اینو. مشروعات خیلی زیادی وجود داره. اصلا منطقی نیست. سوال اشتباهی میپرسم. اینو بذارم. چی خوندن کلمات، این کلمات مثل پیغام بود داره با همون بازی میکنه. رسیدیم به ته صفحه. Found all I can here. Time to properly examine the body. دقیقاً. See what I can find inside. چی نشتی؟ هر چیزی که میشد و یافتم. الان بریم جسد رو نگاه کنیم. بریم. باشه که اینجا تو ذهنت بدوی حداقل. تو جنگل که نمیدوی. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. آره. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. نیاز نیست بریم دنبالش. کجا رفتی؟ Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find کیسی more. بدو کیسی I بدو. But believe what's it. the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the هنوز above? اینجایی؟ It's all made it about back. control. Good. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. شش. ساکت شو. Body taken back to town for a proper examination ASAP. Sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. اونایی بودن پیداشون Oh, and کردن. I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. بده. بده من اینو. کم کم داره ازت خوشم میاد. آفرین. Thanks. نمیشه همیال دستتو بکنی تو ورداری به برایت فالز Let's بریم. get the car. Drive to Bright Falls and talk to these ماشین رو witnesses. برداریم بریم با اون یاروها تو پیتزا فروشی حرف The بزنیم. diner, right? I could use a cup of رستوران. coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. خیلی همه چی Seems like a nice گنگه town واقعا. so من far. مغزم داره Burgess میگوزه. aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff Chilling. this gruesome. چیه اینجا مخابرات؟ برو به پشتم برو. اینقدر همه چی گنگه آدم نمیدونه باید چیکار کنه. چپ میری راست میری. یه Can't کاغذ. fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? نه دیدی یعنی تو چه اف بی آی هستی؟ دور و بر تو نگاه کن حداقل دیگه. And why take out his heart just to throw it away? پرونده رو که من باید حل کنم. گشتنش هم من باید کنم. تو هم که یه ترایپاد هم نمیبینی که. کدوم ور بریم؟ بیا حداقل راه رو بگو. بیا برو کدوم ور بریم؟ فهمیدم دیگه همین بره. برو کنار. ماشینمون اینجاست؟
چه باحال. Here we are. از اون ور رفتیم. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. اینه ماشینمونه. آره بریم برایت فالز، بریم کافه. I can't get that manuscript page out of my head. هیچ وقت ندیده بودم که قاتل‌ها اینقدر مستقیم ارتباط برقرار کنن. کارت تا اینجا خیلی تصمیم برانگیزه. با این تکنیکات، حدس زدنات، سریع داریم جلو میریم. سریع مطمئن نبودم پرونده ای که اینقدر از خونه دور باشه. خیلی هیجان زدم که برای این معما اینجام. برای اینکه چیزی از دفتر میدانی بگیری همه چی آماده است. من هم اونجا پارک میکنم. میخوام تا غذاخوری قدم بزنم، شهر رو حس کنم. جونم گرافیک. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff in گرافیک our خفنه office نگاه. I smell coffee. برو بخور دیگه، ما رو پاره کردی. از اون تو جنگل هی میگه من قهوه میخوام. برو دیگه، برو گم شو. همینجاست. ولی برو اونور بخور، هر جا هست برو بخوری. ای مردم، سلام مردم. Hey there. حرف نمیزنی با من؟ چرا دنبال من داری میای؟ برو قهوه تو بخور دیگه. Just how much coffee have you had today, Charlie? تو باقالی قهوه میخوری؟ بیا بخور. کو بیا قهوه تو بخور. How much have you had? Not enough. That's how much. Never. داداش چیکار داری میکنی؟ داری میای تو منم. Bittersweet nectar. نه چیه؟ چیکار داری میکنی؟ چرا هیچکس به من محل نمیده؟ هیچکس من نمیبینه؟ به خدا من اینجا ما. Oh dear. Cute. Good afternoon. دهنت یه مشکلایی داره داداش. گرافیک رو نیاوردم پایینا. انعکاس رو شاید خاموش کردم. آقا من میخوام I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. برو قهوه تو بخور تو. من میخوام با مردم حرف بزنم، ازشون سر نخ بگیرم. هیچ کس با من حرف نمیزنه. این چی زندگیه؟ تو چرا این شکلی؟ آدمی هستن چرا کله نداره این؟ اوه یا خدا کله داره برد. نمیتونم با حرف بزنم، سر نخ میخوام. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. چی شده Nice داداش؟ to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's صورتش سوراخه، چش نداره. اینجا یه مشکل داره، این شهر مشکل داره. جنگله درست بود. شما باید کلانتر بریکر باشی داداش. قهوه میخورم. آره الکس کیسی هم این باقالی. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. شاهدم دارین شنیدم. همینجاست. گفتی همینجاست. Mulligan and Thornton still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. برو از این کاغذ مغازه چرت و پرتش رو بگیر. من برم تو. برو کنار. چرا قوام چقدر به درد نخوره؟ ببین این بوکران بذار من همون جاییم، یعنی الان همونجا که alanwake 1 بوده. اسمش یادم نمیاد چی بود ولی خیلی اینجا تاریکه. دقیقا یا اول فصل. نقشتون رو بده من ببینم. همونجاست. کلید ندارم، میام برم کار نمیکنه. این باز شد. این همونجاست.
یا خدا. خب بریم با بوکرها حرف بزنیم. بوکر تویی؟ شما این یعنی بخش. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? آره من و تامی هستیم این Hello, در. officer. Just Saga is fine, Ed. میشه من بشینم؟ In charge with anything, because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? چرا تو درجه کالدرون رو میتونین به هم بگین چی دیدین؟ اول بگیم چرا بودی اونجا؟ اول این What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. همه واسه نویسنده شدن. یعنی بدبختی داریم ما. Famous novelist Alan Wake who went missing here. I was down at the lake getting some details. Perfectly legal. همینجاست. این همون شهر نفرین شده است. چی دیدی؟ So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these خب پس psychos. واقعی بودن نقاب داری فکر کردم نیست. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. ولی چشات نزنه بیرون داداش. چرا فکر می‌کنی What فرقی makes you بود؟ say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree." خودشون گفتن کالتن بر خوش در نیاوردن. Cult of the tree. Oh, and then we found a... گفت چی پیدا The کردی؟ whole thing was... چه چشام خراب شد. چی شد؟ That's all. چی بود؟ چی پیدا کردم؟ بهم داد. الان میرم برات پرونده سازی میکنم. میفهم. چی؟ سلام داداش. That's exactly why I hate small towns. بذار پرونده سازی. I need to figure this out with profiling. نگران نباش. الان میام براشون پرونده میسازم بهم جواب بده. این زنه. اول میریم سراغ بوکرها. فرقه درخت. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Ooh. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. همون مثلثا پس واقعا The درست Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. خونه که زنگ زدن. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. گردن بنده رو ولی من میخوام. این چیه؟ نقشه پیدا کردیم میدونه؟ آره. ها دایسا. شایدم که گردن بند داری. Think they're right. A necklace these cultists may have dropped. Wow. How did you put that together? یه ما یه برابچی هستن میان میگن به ما. بده. بذارش زمین. چی گفتی؟ Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. آها نمیشناسیم. خودش دیوونه میوونه است. What horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No.
You're mistaking me for someone else. If you say so. اوکی نکنه دوباره alanwake این چی داستانی هست داری مینویسی؟ چی کار داری میکنی؟ ولمون کن بذار اینجوری میگه چی میگی بابا؟ Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? Suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. Good day. چیه آهنگه؟ سلام چه خبر؟ جبه موسیقی از کار افتاده. بیچاره اونقدر یه آهنگو پخش کردن میگیم طرفدارای نارگیل هستیم ببخشید دیگه. چه همبرگری؟ یه کسی اینجا حرف واسه گفتن نداره؟ میرم برای پرونده سازی میکنم اگه دروغ بگی. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. عادیه یا نه من یه مشکلی داره من نمیدونم به خدا. Are we? I played some D&D back in the day. باش درست شد. Wizard was always my favorite class. Looks like you have some guests. FBI. Ah, morning, Ted. شما کار بدی نمی‌کنیم Real اینجا. important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? کار بدی نکنین میام سراغتون. More the merrier. Have a good one, Sheriff. بیا اینجا ما راه بریم. کیسی اینجا رو نکن چه شهریه. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. رفتم اتاق معاینه. اون سردخونه اینقدر سریع آوردین. آره باز کن. In the morgue, all prepped. I'd like to take a یارو closer look چشت as soon as خرابه. possible. برو کنار. Lead the way, Sheriff. نمیخواد لید کنی من فکر کنم بلدم Oh, this is the Bright Falls Sheriff Yep. Station. Just Anything here to you need, pay my just, ticket. let us know. You're ready to اینجا take my نیست. money. اینجا توالت. یارو چیکار می‌کنی؟ چی نامه گذاشتی؟ میدونم که یکی از شما داره دستمال توالت رو میدزده. همشونو میشمارم و هر روز یه رول کامل از انبار کم میشه. اینجا دزدی رو خیلی جدی میگیریم. مثلا خدا اینجا یه ایستگاه کلانتریه بی‌ناموسا. یکی از این روزا با دست خودم میگیرم از اینجا بیرونت میکنم. کدوم آدمه آخه این روی دستمال توالت رو میشماره آخه؟ دیوز نشمر دیگه ما نیاز داریم به خدا. اینجا این مکالمات کسی تو زندان نیست. اینجا رو میبینم یاد alanwake یک میفته. خب کجا بود شریف؟ چی داره میشش اینجا چیکار میکنه؟ چیزی بود اینجا. نقشتون رو بردارم. دفترش داریم میریم. بیا باز. تو اگه شریف درست حسابی بودی که دستمال توالت ساختمونتون نمیدوزی. برو کنار. برید کنار من کوالیفایم. شما چرا نوری بذاری اینجا داشت ترسناکه. میشه برید کنار من کوالیفایم. آها باز کن. He's joking. میشه اینجا چراغ رو میشه روشن کنی داداش؟ Okay. Let's take a look at outpatient. اوکی. سلام داداش. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. یه دستکش به من بدین. نمیخواد بدون دستکش بریم؟ What was the cause of death?
What other clues can the body give me? بدنش بنده خدا بلوری بلور. خب بذار ببینیم. The body shows signs of being submerged تورم. in water post-mortem. It doesn't add up. مسلم به خاطر چاقو مرده. They did leave something inside his chest. برداشتی؟ کاغذ رو برداشت. There's writing on here. رو قلبش نوشتن Can't make it نوشتن. out. Writing? How'd they manage that? گفتن خالکوبی میکنن. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. اوکی. چیز دیگه نداشت. چیز قایم که نکردین دایسا. من چراغو هم خاموش کنم. برم تو قصر ذهنم بیام یه تخته پرونده اینجا تشکیل بدیم. خب بذار ببینم این چیه؟ معاینه مختول بذارمش. او یه سکشن جدید باشه. خب بیا علت مرگ اصولا اینه، ولی خب نوشته رو قلبش اینو خالکوبی کردن دایسا. متن تیره، متن کلا به این ربط نره، کوفتگی. اوکی. واضحا ضربه قفس سینه بوده. سینه دلیل مرگ. اوکی دلیل مرگ رو فهمیدیم. کلمات ناخوانا. این متن شبیه تتو. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? گفتش یه متنی من فکرم کاغذ گذاشتن دایسا خالکوبی کردن. من چجوری اینو بخونم الان؟ خالکوبی رو بدن قلب قاتل چجوری وقت این کار رو راست چجوری وقت داشتی دایسا؟ ناشناخته خالکوبی عجیب روی پوست. همین پرونده سازی میتونیم بکنیم؟ آره بکنم بهش. بذار ببینم. ناتینگل؟ نه ناتینگل هیچی نمیدونه بنده خدا. بریم بیرون. نکنه واقعا کاغذ گذاشتن. واقعا کاغذ گذاشتن بدون دستکش. واقعا It's the same type of page we found at Cauldron Lake. میشه بخونی؟ Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them both. ساگا اینجا بود مگه قبلا؟ Nightingale had no heart. بابا گفت من از دورا اومدم. Killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. کم بدبختی I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. چند تا پیدا کردی؟ خیلی پیدا کردی. چیه داداش؟ چیه روح میبینی؟ Sheriff? What the hell? اصلا حواسم نبود. خیلی همه چی خرد و خره. ای الان دایوس. من میگفتم اینجا تاریک، نور رو روشن کنید. وای داداش تو مردی به خدا. He's coming. No weapon. The page said to get into the light.
سعی کنید در نقاط نورانی بمانید تا دشمن شما رو شناسایی نکنه. اوی چرا قوام کو؟ یا خدا He can't see me in the light. به چه گویی بخوریم؟ My gun's out in the hall. Gotta get it back. آره خب منم سوالم همینه. این دیوس رو نمیدونم چیشو میدوه، تو که نمیدوی. پناهگاه این بخش سلامتی شما باز کنید. از اینجایی که خارج شده حمله میکنه این پناهگاه مقدس دسترس خارج میشه. برای اون بنبست خود. تفنگ. اوی یارو کلش نه خم شده. بده من. فشار بدید نگه دارید. He vanished. پایان فصل. ادامه نمیدونم کاری با اون چیز نخواهی نشون بدی. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is کلانتره We یا؟ need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. یارو باقالی شد. این چیه؟ Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. فهمیدن اینکه ناتانگیل کجا رفته صحبت با کیسی. داداش کیسی کلانتر چی شد؟ غیب شد داداش اینو جلو چشمون یا Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. نور بندازم چشه؟ One more mystery. بندازم. There's no چی بود این یارو مرده بود به اون حمله کرد. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. آره دیگه This was supernatural. معتادم دیگه هر جور تو کشیده باشی دیگه میس نمیره. یارو نمیمیره. یه نفرم اونجا مرده دازه. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Their purpose. اوکی. خب ما بریم یه قصر ذهنمون یه چیزایی بسازیم. شاید هم از ناتانگیلینگول بتونیم بپرسیم. بذار اول من برم نقشه رو نگاه کنم. عجب نقشه ای جان. بعد از نقشه بریم اونجا تخت پرونده. ناتانگیل به اون حمله کرد. سکشن turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. همینجا باید بفهمی توی داستانی واقعی نیستی. ناتانگیل کجا رفت؟ ساگا به درچه کالدرون برگشت. اونم اونجا بود. در ظاهر تصویر شده موجود یه اینا تو کاغذ نوشته راجع به آینده است. این الان هنوز اتفاق نیفتاده. ساگا ناتانگیل رو دنبال میکرد به داخل تداخل پیدا کرد و از راه ورودش سخت بود. چی شد؟ چیکار می‌کنیش؟ بیا. پس این طور باید بریم دریاچه دوباره. مقتول یکی از خودش این که جدیده. ساگا کالدرون اینو گفتش یه بار. رادیو؟ رادیو چیه؟ رادیو رو ول کن. پرونده سازی نداریم؟ نه پرونده سازی نمیتونیم بکنیم. برو بودو تو رو خدا. آها بریم دریاچه دیگه. چیکار کنیم؟ Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay.
اولگری الان به همین سادگی. ما بریم ردیابی کنیم ناتالینگو، ولی میدونی چیه؟ بقیه‌اش مثلا واسه پارت بعد امیدوارم از این پارت داغون و با زیرنویس لذت برده باشید. اگه لذت بردین ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید اگه هنوز سابسکرایب نکردید و تو ویدیو بعدی با زیرنویس درست حسابی اگه بتونم میبینمتون. پیس.